فصل سوم. درس هفتم. انسان پرنده. انسان از زمانهای بسیار قدیم آرزوی پرواز داشت. میخواست در آسمان زیبای آبی پرواز کند، از عقابها بالاتر رود و از ابرها بگذرد. میخواست به ماه روشن و ستارگان درخشان برسد. آرزوی پرواز در افسانه‌های برخی از ملت‌ها منعکس است، از جمله پرواز کیکاووس شاه افسانه‌ای ایران بر پشت عقاب‌ها، قالیچه حضرت سلیمان فرمانروای بنی اسرائیل که بر آن می نشستند و به پرواز در می آمدند. انسان برای رسیدن به این آرزو کوشش و فداکاری بسیار کرده است. بیش از 100 سال پیش یک جوان آلمانی به نام اوتو به فکر پرواز افتاد. او در بالهای گسترده پرندگان دقت بسیار کرده بود. اوتو می گفت اگر بتوانم بال بزرگ و نیرومندی بسازم، می توانم مانند پرندگان پرواز کنم. اوتو به کار و آزمایش پرداخت. بالهای گوناگونی ساخت، ولی با هیچ یک از آنها نتوانست پرواز کند. با این وجود او ناامید نشد و دست از کوشش نکشید. اوتو چندین سال زحمت کشید و سرانجام بالهای بزرگی ساخت. روزی که باد ملایمی میوزید بر فراز تپه ای رفت، بالها را بر دوش بست و خود را در فضا رها کرد. اوتو هنگامی که آرام و آهسته با بالهای گسترده به زمین فرود آمد، از شادی در پوست خود نمی گنجید. همه مردم به او تبریک گفتند. این پیروزی او را بران داشت که کار خود را ادامه دهد. از آن پس با آنکه بالهای بهتر و محکمتری ساخت و 10 بار در آسمان پرواز کرد، ولی روزی هنگام پرواز ناگهان باد تندی وزید و بالهای قهرمان پرواز را در هم شکست. ویلبر رایت جوان باهوش و درسخوانی بود. روزی هنگام بازی به زمین خورد. به سبب شکستگی استخوان اگرچه مجبور شد چند سال در خانه بماند، ولی در این مدت بیکار ننشست و کتاب‌های بسیار خواند. اتفاقاً کتاب‌هایی درباره سرگذشت اوتو و آزمایش‌های او به دستش رسید. ویلبر پس از خواندن این کتاب‌ها تصمیم گرفت کار او را دنبال کند.
3 سال طول کشید تا کوشش‌ها و تجربه‌های ویلبر و اورویل به نتیجه رسید. هنگامی که نخستین هواپیما آماده شد، آنها دوستان خود را به دشتی دعوت کردند تا اولین پرواز آنها را تماشا کنند. همه با اشتیاق منتظر دیدن این کار عجیب بودند. هواپیما روشن شد. قلب 2 برادر از شادی و هیجان می تپید. سرانجام هواپیما از زمین برخاست و به پرواز درآمد. این پرواز 38 دقیقه به طول انجامید. سپس هواپیما در میان شادی دوستان به سلامت بر زمین نشست و ویلبر با سرافرازی از آن خارج شد. ویلبر و اورویل اولین کارخانه هواپیما سازی را تأسیس کردند. بدین گونه بود که آسمان به اختیار انسان درآمد. با وجود آنکه از آن روز بیش از 80 و چند سال نمی گذرد، امروز هواپیماهای غول پیکر انسان را در اندک زمانی از این سوی زمین به سوی دیگر آن میبرند. دانشمندان پس از کوشش بسیار دستگاهی ساختند که انسان توانست به وسیله آن در کره ماه فرود آید. دانشمندان باز هم برای راه یافتن به فضاهای دوردست و کره‌های دیگر کوشش می کنند. سعدی، شاعر بزرگ ایرانی، درباره پرواز معنوی انسان گفته است: رسد آدمی به جایی که بجز خدا نبیند، بنگر که تا چه حد است مکان آدمیت. مترادف: انسان، بشر، آدمی، زمان، دوران، روزگار، فرمانروا، حاکم، افسانه، داستان، قصه، اسطوره، بنی اسرائیل، یهود، گوناگون، مختلف، فراز، بالا، دوش، شانه، پیروزی، موفقیت، ادامه دادن، دنبال کردن، از آن پس، از آن به بعد، بران داشتن، وادار کردن، واداشتن به سبب، به علت، اتفاقاً، به طور اتفاقی، سرگذشت، داستان زندگی، بلندی، ارتفاع، چندی بعد، پس از مدتی، مدتی بعد، آماده، حاضر، اشتیاق، شوق، عجیب، شگفت‌انگیز، هیجان، شور، به طول انجامیدن، طول کشیدن، سرافرازی، افتخار، سربلندی، پیکر، بدن، غول پیکر، بسیار بزرگ، دوردست، دور، نگریستن، نگاه کردن، مکان، جا، آدمیت، انسانیت،
بشریت. متضاد، نیرومند، ضعیف، ناامید، امیدوار، فراز، نشیب، پیروزی، شکست، سرافرازی، خفت، سرافکندگی. کلید تمرین 42. 1. آدمی از روزگار